سلام دوستان، در این ویدیو میخوام یک دوربین مخفی خیلی باحال و خفن رو بسازم. پس تا آخر ویدیو با من همراه باشید. لوازمی که نیاز داریم یک عدد بردبورد، یک عدد ماژول دوربین. این ماژول دوربین رو من از سایت دیوار خریدم. همونطور که میبینید یک پورت USB تایپ B هم داره. یک سوکت مادگی USB، دو عدد آیسی سونی به شماره 147 و 49. این آیسی 6 پایه رو میتونید خیلی راحت از سایت دیوار یا حتی سایت های الکترونیکی بخرید. من این آیسی رو از سایت دیوار خریدم، ولی اگر نتونستید این آیسی رو پیدا کنید تو دستگاه DVD قدیمی هستش. یک عدد ترانزیستور BC548 و چند تا سیم بردبورد. خب بریم که مدار رو بسازیم. اول میام پایه های USB رو روی خود USB می نویسم تا موقع مدار بستن اشتباه نکنم. بعد اون رو سر جاش قرار میدم و بعد آیسی سونی 147 رو نزدیک سوکت USB قرار میدم. و بعد آیسی دوم به شماره 49 رو سر جاش قرار میدم. و بعد پایه های مثبت منفی مدار رو وصل میکنم. و بعد هم پایه 4 آیسی رو به پایه دیتای مثبت وصل میکنم. و پایه 5 رو به پایه منفی دیتا وصل میکنم. ولی در آیسی دوم این کار رو برعکس انجام میدم. یعنی پایه 4 آیسی 2 به پایه 5 آیسی 1 وصل میشه و پایه 5 آیسی 2 هم به پایه 4 آیسی 1 وصل میشه. این دو تا سیم برای انتقال دیتا از ماژول دوربین به کارت SDه. اگر از این فیلم خوشت اومد حتما سابسکرایب کن و اگر هنوز لایک نکردی حتما لایک کن. پایه 3 آیسی شماره 1 و 2 به منفی وصل میشه. پایه 6 آیسی 1 و 2 به مثبت مدار وصل میشه. این مدار یک ترانزیستور داره برای زمانی که اگر کارت SD وصل نبود به ما اخطار بده. از اونجایی که ماژول دوربین سوکت USB تایپ B داره و من هم سوکت OTG دارم، بنابراین سوکت USB نری رو جای مادگی میذارم تا بتونم سوکت OTG رو بهش وصل کنم. اول پایه های USB رو صاف میکنم تا بتونه داخل بردبورد قرار بگیره و بعد طبق شکل اون رو سر جاش قرار میدم. اینطوری کار من خیلی شیک‌تر در اومد. حالا یک بازر 5 ولت میذارم تا زمانی که کارت SD وصل نبود به من اخطار بده. حالا به صورت آزمایشی بدون کارت SD یک بار مدار رو تست میکنم تا ببینم عملکردش به چه صورته. اول کابل USB رو به USB کامپیوتر وصل میکنم و بعد اون سر کابل رو به مدار وصل میکنم. همونطور که شنیدید در همون ثانیه اولیه مدار شروع به کار کرد و از اونجایی که کارت SD وصل نیست این صدا رو از خودش تولید میکنه.
حالا ماژول کارت SD رو تو مدار قرار میدم. پایه 3 ماژول کارت SD به پایه 4 IC شماره 2 وصل میشه و پایه 2 هم به پایه 5 IC شماره 2 وصل میشه و پایه 1 منفی ماژوله و پایه 4 هم مثبت ماژول. حالا کارت SD رو سر جاش قرار میدم. اگه از این فیلم خوشت اومد حتما سابسکرایب کن و اگه هنوز لایک نکردی حتما لایک کن. همونطور که میشنوید بعد از اتصال ماژول کارت SD و قرار دادن کارت SD سر جاش، صدای تولید شده از بازر تغییر کرده. حالا نوبتی هم باشه نوبت تست کردن مداره. همونطور که میبینید عملکرد خیلی خوبی داره و کیفیت تصویرش هم به خوبی در ویدیو مشخصه. خیلی راحت با کمتر از 300,000 تومان یک دوربین مخفی خیلی کوچیک ساختم. ممنون که تا آخر این ویدیو با من همراه بودید. اگر از این نوع ویدیوها خوشتون میاد حتما کانال رو سابسکرایب کنید و اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما ویدیو رو لایک کنید و اگر نظر یا پیشنهادی داشتید حتما اون رو کامنت کنید. تا ویدیویی بعد بدرود.